سلام دوستان، خوش اومدید به کانال خودتون تخم مرغ. امروز میخوام بریم در مورد قرقاول صحبت کنیم. قبل از که بریم لایک و ساب یادتون نره. پرنده ای از راستای ماکیانه. نامهای دیگه‌ش هم تزرف، ترنگ و خروس صحراییه. مثلا در نقاط آسیا، همینطور یونان و بلغارستان در اروپا زندگی میکنه. مثلا انسان به سایر کشورها رفته. در زمین محلی تورنگ یا تیرنگ هم نامیده میشه. جزء مجموعه تنوع زیست ایران محسوب میشه. تغذیه‌اش هم از دانه‌های گیاهی و حشراته که میتونه در حفظ محصولات کشاورزی مفید باشه. نژادهای متعدد قرقاول در دو دستن. قرقاول‌های دم دراز، پرهای دم دراز بوده و چند ردیف تشکیل شده. پرندگی بیشتری دارن. گروه دوم قرقاول‌های دم کوتاه که تعداد آنها کمتره و بیشتر در نواحی مرتفع به خصوص در ارتفاعات هیمالیا و چین زندگی میکنن. انواع قرقاول‌ها: قرقاول سبز، قرقاول معمولی، قرقاول گردن حلقه‌ای، قرقاول طلایی، قرقاول لیدی آمهرد. قرقاول عین مرغ خروس به انواع بوقلمونه. قدش به اندازه مرغ خروس معمولیه ولی پرهای دمش رشد بسیار زیادی داره. به طوری که در برخی از نژادها طول دمش به 5.1 متر میرسه. ارتفاع قرقاول‌ها از 50 تا 100 سانتی متره. بلندی پرهای دم را در هنگام پرواز به خوبی میشه مشاهده کرد. وزن قرقاول بالغ بین 2 تا 3 کیلوگرمه و تنها در یک از نژادها که به قول قرقاول یا آرگوس معروفه وزن آن بین 5 تا 6 کیلوگرمه. رنگ پر و بال او در نرها رنگین و در ماده‌ها خاکستریه. در ماده‌ها خاکستری مایل به قهوه‌ای. سر او کوچک و دارای منقاری کوتاه و خمیده است. سوراخ بینی ظریف به وسیله پرهای رنگین پوشیده شده. پا لخت بوده اما بلندی و لختی پاهای طاووس را نداره. پرنده بیشتر در جنگل‌های مرطوب، بوته‌زارهای تمش، در درختان پهن‌برگ با یا خزان کننده در زیر بوته‌های آنها آشیانه می‌کنه. آنها وابستگی زیادی به جنگل‌ها و بوته‌زارها دارند. آنها در جنگل‌ها استراحت و در نقاط باز و کم درخت و کستارها تغذیه می‌کنند. بچه‌ها مرسی که همراهمون بودید. لایک و فراموش نشه. کامنت هم بذارید. دوستتون داریم. تا ویدیو بعدی، بدرود.